من متولد سال 1338 روستای سوکهریز استان زنجان. پدرم محمد حسین که صدایی بسیار خوشی داشت. یکی از خاطراتی که بیادم مونده همیشه روی این کاغذهای بزرگ امتحانی نقاشی میکشید با 3 خودکار آبی، قرمز، مشکی، مثل شمایل‌های پشت آینه. از اونها کار میکرد. یه آدمی روی اسب نشسته بود. من اونها یادمه و همیشه هم علاقه‌مند بودم که ای کاش منم میتونستم این کارو بکنم. من تا قبل از موضوع مدرسه بود. و مادرم ثریا که البته من 6 ماه هم بوده از دستش دادم و برای همین گاهی تو کارهای الانم این آبیای عمیق احساس کنم همش یادآور آسمانیه که میتونه نشانه همون ثریا باشه. برعکس شرایط الان که خیلی امکانات نقاشی نبود، اون موقع شاید به زور میشد یه مداد گیر آورد یا با یه دونه میخ رو دیوار کار کرد. اما من یادمه که چون من توی دهمون 5-6 ماه درس خوندم. بعد از اون 5-6 ماه یه کاری برای پدرم پیش اومد که ما اصلا از اونجا اومدیم و تا الانش هم اومدیم، یعنی دیگه برنگشتم. چیزی که یادم مونده نقاشی شیریه که رو نیمکت مدرسه از من به یادگار مونده بود که بچه‌ها بعدا میگفتن ما به یادت اون رو نگاه میکنیم. علاقه‌مند بودم اون موقع کار کردن. اما نکته‌ای که خیلی تو ذهنم مونده، از روی دونه عکس کوچیک یه نقاشی کار کردم و اون موقع مدرسه نمیرفتم، 8-9 سالم بود، کار میکردم. اومده بودیم تهران. بعد اونجا یادمه که این تموم شد، پدرم 1 تومان یا 2 تومان به من جایزه داد. گفت خیلی این عالیه و بزرگترین تشویق برای من بود. اولین نقاشی من اونجا بود. بعد از 2 سال من برگشتم دوباره سری به روستا بزنیم. من رفتم یکی از فامیلای ما که حدود 3-4 سال از من بزرگتر بود یه نقاشی کشیده بود. نقاش هم نیست نادم، ولی این انقدر برای من جذاب بود. یه آدمی که نه تحصیلات نقاشی داره، یه روستایی که کار کشاورزی انجام میداد اونجا. من رفتم اون موقع به پول اون موقع 10 تومن دادم، یه تخته از نجاری گرفتم آوردم بدم این برای من رو نقاشی بکشه. اینم گفت باش. سالیان سالی موند و این نکشید. بعد رفتم دیدم روش سبزی خورد میکنن. اما این نکته که من اون موقع این 10 تومن پول زیادی بود، چجوریه که این بها رو دادم اون نقاشی رو برام بکشه و نشانه‌ای بود که احساس کردم چقدر من به این موضوع نقاشی علاقه‌مندم. نکته دیگه ای که یادم میاد که نشون میداد من به نقاشی علاقه‌مندم، من فکر کنم 8 یا 9 سالم بود تو عکاسی کار میکردم. شاگرد پادوی عکاسی بودم. اسم استادم علیرضا بود. این یه روز همجوری با یه خودکاری یه نقاشی کشید. من انقدر از این خواهش تمنا کردم و در نهایت این نقاشی رو داد به من و یعنی دوباره که مرور میکنم احساس کنم این نشانه هایی از این داستانه که به نقاشی علاقه‌مند بودم. بعد دیگه بعد از اون هر جا کاغذی گیرم میومد، چون من اینم بهتون بگم که تا 13-14 سالگی به صورت خیلی منظمی مدرسه نرفتم، کار میکردم. من برای اولین بار اول راهنمایی مدرسه روزانه رفتم. گاهی تیکه پاره، چون کار میکردم اکابر میرفتم، درس میخوندم، شبانه میرفتم. یه بار رفتم من گذاشتن کلاس 3. بعد برادرم اومد گفت بابا این اصلا اولم نخونده، برای چی کلاس 3 گذاشت؟ دوباره ما رو بردن کلاس اول. این قاطی پاتی، یعنی اصلا خودم بیشتر زندگی کردم تا اینکه درس بخونم. یه بارم یه نفر به من گفت میشه یه نقاشی بکشی؟ شهرام طاهری، پسر آقای طاهری. گفتم باش. من کشیدم، اون برام فرستاد. یه جشنی بود اون موقع شیراز، بعدم یه مدال برای من فرستادن. کلی هم من ذوق کردم. تا همه اینا زمانی که من هنوز به صورت خیلی مشخصی مدرسه نمیرفتم. حدود 13-14 سالگیم
من از تهران دیگه خسته شدم از کار و پادویی و غیر و اینا، از رو ناچاری برگشتم شهرستان خرم‌دره. اونجا رفتم شروع کردم به درس خوندن، اول راهنمایی، و چقدر مزه میداد. صبح بری تا غروب درس بخونی و نخواین کار بکنی. من شدم نقاش مدرسه. حالا چطور؟ من یه بار یه نقاشی معمولی کشیدم بردم، معلمم آقای کرمی عقب رفت جلو اومد تعریف کرد، یه 20 به من داد. بعد یه مدت گذشت آقای پرستو که واقعا این تشویقای بزرگیه تو اون سن، رفت یه رنگ روغن برام خرید که جالبه که بدونی من این رنگ روغن با آب قاطی می‌کردم چون هنوز بلد نبودم این چیزی که اینا محلولایی که داره آب نیست. اونا مشوقای اصلی من بودن و دیگه من شدم نقاش مدرسه‌مون و راه من دیگه از همون موقع شروع شد. دوره راهنمایی من خیلی جالب بود. من می اومدم تهران تابستونا کار میکردم، بعد پولدار می شدم برمیگشتم اونجا. اول از گل فروشی پیش گلای عموم شروع کردم، بعد رفتم عکاسی، بعد پیش علیرضا شاگرد پادو شدم، بعد رفتم قصابی، استام آقا زبی بود، بعد رفتم سلمونی، حسن آقا بود استام، بعد رفتم خیاطی، بعد رفتم ارتشی دوزی تو خیابان سپه، کتا را مینداختم رو شونم میبردم اتوشویی می آوردم، اتوها رو من آماده میکردم، ارتش دوز بود. بعد رفتم چراغ سازی، بعد ساعت سازی، خیلی کار عوض کردم. بعد طوری که تو خونه بهم گفت تو بالاخره به ما میگی چی کاره میخوایم بشی؟ 10-20 تا کار دیگه است که الان یادم نیست که به شما بگم. قفل فروشی کردم، وسایل بیرون دست فروشی کردم، واکس زدم، بلال فروختم، یعنی کلی کار. شرکت آلارمسان کار کردم که اولین نقاشی جدی من اونجا کار کردم. یعنی یه مجله بود، مجله اطلاعات هفتگی بود، وسطش هود پیغمبر عکسش انداخته بود. در آشپزخونه رو بستم چون من آبدارچی اون شرکت بودم. گرم بود، جای کوچیکی بود. بعد از نیم ساعت که در باز کردم یه نقاشی بزرگ کشیده بودم از اون پیامبر هود رو اون کاغذه. اونا تعجب کردن. می‌خواستم بگم یعنی اون علاقه از اون موقع بود. و همه فکر می‌کردن تو بالاخره چی کاره میشی؟ این شغل و دربدری و از این کار به اون کار ادامه پیدا کرد. نقاشی اومد سراغ من و دیگه منو با خودش آورده تا به امروز. حالا چطور شده بود که علاقه‌مند شده بودم؟ کتاب شور زندگی ون گوگ اصلا من زیر رو کرد. از یه طرف که تو مدرسه شده بودیم نقاش مدرسه، از یه طرف که منو می‌بردم مسابقات برای مدرسه و اینا، بعد از یه طرف دیگه هم بدون اینکه به خانواده بگم 80 کیلومتر تا زنجان فاصله بود. سوار مینیبوسا می‌شدم میرفتم اونجا، یه روزنامه مجله فروشی، این کتاب فروشی‌های قراضه فروشی و از این چیزای کهنه و اینا، من لای مجلات نقاشی‌هایی بود که دونه 5000 به من می‌فروخت. بعد من اینا رو می‌خریدم می‌آوردم کپی می‌کردم از نقاشی بازاری. بعد میگفت پسر بیا یه کار دیگه هم بهت دارم بدم. از این مجله خارجی می‌آورد، میگفتم اینا رو نمیخوام. بعد میگفت اینا 1 قرون ببر، به زور به من میفروخت. گفتم باش، اینا رو میخریدم. همینجوری کار میکردم. جالبه که بدونید وقتی وارد هنرستان شدم تمام اون 5000 دور ریخته شد. بعد اون 1 قرونیه فهمیدم مال منشه، مال رامبرانده، مال موقع حواسم نبود. دوره راهنمایی سال اول که انقدر شاگرد زرنگی بودم، تمام اون 3 سال من نقاشی کردم، طوری که سوم راهنمایی اگه من تقلب نمی کردم از همین حسین عطایی نازنین که نشست که من درس از روم بنویسم، من مردود می شدم. منتها یه جوری اعتبار برای خودم تو مدرسه ایجاد کرده بودم که هیچ جرئت نمی‌کرد، فکر می‌کرد من واقعا همون درسخون سال اول ذاکریم، ولی فقط کارم شده بود نقاشی. یه اتاق داشتیم تو اون زندگی می‌کردم و کار می‌کردم. سوم راهنمایی تموم شد، تحت تاثیر ون گوگ بودم دیگه. یه کوله پشتی، یه سری کتابای نقاشی، یه کلاه حصیری، یه سری بومایی که خودم درست کردم، سر از کلاردشت در آوردم. می‌خواستم مثل ون گوگ برم از طبیعت نقاشی کنم.
رفتم خونه یکی از دوستام آقای فولادی، اون موقع کلارداش اینجوری نبود، یه روستایی بود اسمش یادم رفته، بنفشده فکر کنم. رفتم اونجا یه ماه موندم، صبح میرفتم نقاشی تا شب، هیچی هم بلد نیستم در حد اینکه حالا رنگ میمالیدم و اینا. یه ماه اونجا کار کردم، تموم شد. جالبه که قبل از هنرستان نقاشی خاطری خیلی جالب دارم براتون بگم. آقای قومی نژاد معلم هنر من در دوره سوم راهنمایی دانشسرای هنر تو تهران درس خونده بود. به من گفت علی درس که تموم شد من خودم میبرم دانشسرای هنر و اونجا رئیسش دوست منه و راحت ثبت نامت میکنه. گفتیم باش. آقا این ما رو برداشت، به اتفاق اومدیم تهران، خیابون جمهوری دانشسرای هنر دیگه نیست. رفتیم اونجا، من این رفت تو دفتر صحبت کنه، من نشستم بیرون یه جایی، 2-3 تا صندلی بود و تا من نشستم یه دختر خانومی اومد نشست کنار من اونجا، 2 سال قبل از انقلابه. با من گفت میخواین چیکار کنین؟ و گفتم والا معلمم اومده رفته اونجا صحبت کنم و میخوام اینجا برم ثبت نام کنم. گفتش که اینجا خیلی بده، اصلا درس اینجا جدی نیست. اونجا هم دانشسرای هنر مجموعه همش تئاتر و نمیدونم نقاشی اینا همه با هم بود. بعد این یه ربع روی مغز من کار کرد. آقای قومی نژاد اومد گفت علی بیا بریم، موافقت کرد. گفتم نمیام. گفت کجا نمیاین؟ گفتم من دیگه اینجا نمیام. حالا این دختر خانم اونجا رو نفی میکرد، میگفت تو حتما باید بری هنرستان نقاشی پیچ شمرون. و این آقای قومی نژاد اومد، من نرفتم باش. بعد به گفته اون دختر خانم جوری صحبت کرد، من رفتم هنرستان نقاشی پیچ شمرون. بعدن دیگه با این دختر خانم یه مقدار دوست شده بودم، بعضی موقع هم دیگه رو میدیدیم، بعدن هم دیگه معروف شد بیشتر میدیدیم. فاطمه معتمداری هنوزم که هنوز تو ذهنم این آدم چقدر مسئول بود. آخه چطور تو یه آدمی رو که نمیشناسی میان یه رو باهاش صحبت میکنی و تو سیستم زندگی این آدم دخالت میکنی، اونم دانشسرای هنری که جالبه بهتون بگم آقای انوار بعد از 1 سال تعطیل شد، اصلا بسته شد. خیلی جالب بود، هم آفرین به اون هم به اعتماد من که چون مجموعاً من تشخیصام خیلی مغزی و استدلالی نیست، خیلی شهودیه و خیلی با دلم به یه چیزی و واقعا اطمینان کردم و اومدم رفتم هنرستان نقاشی و درس اونجا شروع کردم.